در این مستند با هم نگاهی به سیر تحولاتی که منجر به اشغال کشور فلسطین از سوی یهودیان صهیونیسم گردید خواهیم انداخت. نگاهی به مقطعی 50 ساله از تاریخ آن منطقه که از قرارداد بالفور در سال 1917 میلادی آغاز و در نهایت با اشغال کامل بخش شرقی بیت المقدس و اراضی فلسطینیان که تحت قیومیت اردن اداره می شدند در سال 1967 میلادی تکمیل گردید. فلسطین در منطقه جغرافیایی منحصر به فردی واقع شده است که خداوند به آن خیر و برکت داده است. یبوسی ها از 6000 سال پیش در آنجا سکونت داشتند و در قدس که آن زمان یبوس نام داشت زندگی می نمودند. پس از آنها قبایل کنعانی به این منطقه آمدند که در شمال فلسطین ساکن شده و فلسطین به سرزمین کنعان معروف گشت. اما به احتمال زیاد نام فلسطین برگرفته از قبایل پالستیا است که از راه دریا وارد این سرزمین شده و با ساکنان آن ادغام شدند و این سرزمین به نام فلسطین شناخته شد. در طول تاریخ فلسطین اقوام متعددی بر آن حکومت کردند. و آخرین حاکمان آن مسلمان ها بودند که تقریباً 1100 سال حکمرانی نمودند. طی قرن‌های متمادی پیروان ادیان مختلف مانند مسلمین، مسیحیان و یهودیان به صورت مسالمت آمیز و در کمال آرامش و امنیت در کنار یکدیگر در این منطقه زندگی نمودند. در اواخر قرن 19 میلادی اولین نشانه‌های پروژه صهیونیستی نمایان شد و نخستین فصل‌های مسئله فلسطین شکل گرفتند. در آن دوران جمعیت فلسطین تقریباً 460,000 نفر بود و یهودیان در آن زمان تنها 3% از جمعیت کل فلسطین را به خود اختصاص داده بودند. با قدرت گرفتن اروپایی ها ظلم و ستم علیه یهودیان هم افزایش یافت. لذا یهودیان به فکر افتادند که به وضعیت خود سر و سامان دهند و از کشورهای محل سکونتشان به کشوری واحد مهاجرت کنند. اما سوال این بود: به کجا؟ این سوالی بود که تئودور هرتزل روزنامه‌نگار صهیونیسم آن را مورد بررسی قرار داد و در کتاب خود پیشنهاد تشکیل وطنی برای یهودیان پراکنده در سراسر جهان را داد. وی برای این کار فلسطین، آرژانتین و مناطق دیگری از آفریقا را پیشنهاد نمود. وطنی یهودی که در آن هیچ حرفی از قداست بیت المقدس و یا معبد سلیمان نبود. به دنبال آن قضایا کنفرانس‌های متعدد یهودی برای جمع آوری کمک‌های مالی و حمایت از جنبش صهیونیستی تشکیل شد و در نهایت قرعه فال به نام فلسطین افتاد. یهودیان با نفوذ در آمریکا و انگلیس و کشورهای دیگر دولت‌های خود را برای کمک به تحقق این هدف تحت فشار قرار دادند و بدین ترتیب مهاجرت یهودیان به فلسطین آغاز گشت. 25,000 مهاجر یهودی از اروپای شرقی و روسیه راهی فلسطین شدند و جمعیت یهودیان فلسطین را به 5% رساندند. در ادامه خواهیم دید که چطور این مهاجرت‌های گسترده یهودیان دارای گرایشات صهیونیستی عامل اصلی درد و رنج ملت فلسطین شدند. با هر مهاجرت مشکلات مربوط به درآمد و مسکن و اراضی میان یهودیان و فلسطینیان افزایش می‌یافت. بزرگان قدس در سال 1891 به دولت عثمانی اعتراض کرده و خواستار مقابله با روند مهاجرت یهودیان روس تبار به فلسطین و ممنوعیت تملک اراضی از سوی آنها شدند. اما مهاجرت یهودیان متوقف نشد و 40,000 مهاجر یهودی دیگر وارد فلسطین شدند تا جمعیت یهودیان به رقم 8% برسد. با تضعیف دولت عثمانی و پایان جنگ جهانی اول
بریتانیا و فرانسه سرزمین شام را بر اساس توافقنامه سایکس پیکو میان خود تقسیم کردند. مارک سایکس بریتانیایی و فرانسوا ژورژ پیکوی فرانسوی با آن طرح شوم و مملو از خباثت خیش باعث شدند تا علیرغم گذشت یک قرن کامل از تقسیم بندی و مرزکشی هایی که آن دو انجام دادند، منطقه خاورمیانه هرگز روی آسایش نبیند. انگلستان به موجب توافقنامه سان ریمو فلسطین را تحت سلطه خود درآورد و با اجرایی شدن وعده بالفور موافقت کرد. اما وعده بالفور چیست؟ در سال 1917 بریتانیا وعده مخفیانه به یهودیان داد که به موجب آن متعهد به کمک به آنها برای تشکیل وطنی قومیتی خود در فلسطین و تسهیل روند مهاجرت گسترده و تملک اراضی در آن شده بود. این وعده همچنین مورد حمایت دولت آمریکا هم قرار گرفت و این وعده تأثیر زیادی بر روی مسئله فلسطین داشت. با ورود موج سوم مهاجران یهودی به فلسطین، جمعیت آنها به 12% رسید. اما با این وجود آنها فقط 3% از اراضی فلسطین را در اختیار خود داشتند. در سایه این تحولات ساختار جمعیتی فلسطین تغییر کرد و مشکل عرب‌ها و یهودیان شدت بیشتری به خود گرفت. پس از آن 7 کنفرانس بزرگ فلسطینی در مخالفت با وعده بالفور برگزار گردید و نخستین انتفاضه فلسطینی شکل پذیرفت. پس از آن یافا به عرصه ناآرامی‌های بزرگ تبدیل شد و اجلاسی که در نابلس برگزار گردید خواستار تحریم اقتصادی صهیونیست‌ها شد. در ادامه این راه شورای عالی اسلامی به رهبری حاج امین حسینی تشکیل شد و در مقابل سازمان هاگانا هم به عنوان یک مؤسسه نظامی صهیونیستی شکل گرفت. هاگانا با اینکه یک سازمان سری و نامشروع بود، اما دولت قیومیتی انگلیس از آن حمایت و از فعالیت‌های آن چشم پوشی کرد و در مقابل سربازان بریتانیا هر عربی را که در منزلش اسلحه مخفی می‌کرد بازداشت می‌نمودند. مهاجرت گسترده یهودیان از لهستان، روسیه، آلمان و کشورهای دیگر ادامه یافت و جمعیت یهودیان در فلسطین به رقم 17% رسید. در پی آن درگیری‌های خونینی در اطراف دیوار براق یا همان دیوار ندبه در گرفت و دامنه مشارکت مردمی در تظاهرات‌ها افزایش چشمگیری یافتند، به طوری که تظاهرات بزرگ قدس در سال 1933 برگزار شد و 2 سال بعد از آن شیخ عزالدین قسام و همرزمانش در جریان مبارزه علیه ارتش بریتانیا در نبرد یعبد به شهادت رسیدند. پس از آن موج دیگر مهاجران یهودی که شامل 225,000 نفر می شدند وارد فلسطین شده تا جمعیت یهودیان در فلسطین به 30% برسد. انقلاب بزرگ فلسطین. انقلاب بزرگ فلسطین علیه انگلیسی ها و گروهک های یهودی در سراسر فلسطین به راه افتاد و انقلابی بزرگتر و جامعتر از انقلاب های قبلی گشت. مردم در جریان این انقلاب دست به اعتصاب کاری 6 ماهه زدند. دولت بریتانیا در جریان انقلاب کمیته‌ای به نام پیل را تشکیل داد و این دولت پیشنهاد تقسیم فلسطین به 2 کشور یهودی و عربی را داد و قرار شد که قدس همچنان تحت قیومیت انگلیس باقی بماند. صدها هزار عرب از مناطق تحت سیطره کشور یهودی به مناطق تحت حاکمیت کشور عربی منتقل شدند. در آن دوره یهودیان تنها 5.5% از سرزمین فلسطین را در اختیار داشتند، اما کشور یهودی پیشنهادی 33% از سرزمین فلسطین را در بر می گرفت. فلسطینی ها با این طرح پیشنهادی مخالفت کردند و این طرح به مرحله اجرا در نیامد. انگلیس تحت تأثیر انقلاب بزرگ فلسطین بیانیه موسوم به کتاب سفید را صادر کرد که در آن مهاجرت یهودیان به فلسطین تا 5 سال ممنوع اعلام شده و به فلسطینیان وعده استقلال فلسطین،
در طی 10 سال آینده داده شده بود. این بار جنبش صهیونیستی با این طرح مخالفت نمود و گروهک‌های مسلحی مانند هاگانا، ایرگون و اشترن دست به عملیات‌های خونین و کشتار فلسطینیان و حتی انگلیسی‌ها زدند تا آنها را مجبور به ترک خاک فلسطین کرده و شرایط را برای تشکیل کشور یهودی فراهم کنند. از معروفترین عملیات‌های خونین آنان میتوان به انفجار هتل ملک داوود در سال 1946 و قتل عام اعراب دیر یاسین در سال 1948 میلادی در قدس اشاره کرد. این عملیات‌ها در آن زمان در مرکز دولت قیومیتی انگلیس انجام شدند. طرح تقسیم فلسطین. در سال 1947 بریتانیا تصمیم به ترک فلسطین گرفت و خواستار تصمیم گیری سازمان ملل متحد در این باره شد. سازمان ملل نیز با تشکیل جلسه‌ای فوق‌العاده قطعنامه تقسیم فلسطین را که به قطعنامه 181 معروف شد صادر نمود. به موجب این قطعنامه فلسطین باید به 2 کشور عربی و یهودی تقسیم می‌شد و قدس تحت حاکمیت جامعه بین المللی باقی می‌ماند. سازمان ملل با این قطعنامه موافقت کرد و اتحاد جماهیر شوروی و آمریکا هم از آن حمایت نمودند. در آن زمان یهودیان تنها 6.5% از اراضی فلسطینی را در اختیار خود داشتند، اما بر طبق آن قطعنامه تقسیم 56.5% از سرزمین فلسطین را به کشور یهودی اختصاص می‌دادند و به همین خاطر فلسطینی‌ها و اعراب با این قطعنامه مخالفت کردند و این قطعنامه هم به مرحله اجرا هرگز در نیامد. برای همگان مشخص شده بود که فلسطین در آستانه جنگی بزرگ قرار گرفته است. سازمان هاگانا فراخوان عمومی داد و از یهودیان 17 تا 25 ساله برای ثبت نام در دوره خدمت نظامی دعوت به عمل آورد. در مقابل اتحادیه عرب نیز ارتشی به نام ارتش نجات بخش فلسطین را تشکیل داد. در ادامه این روند موج دیگری از مهاجران صهیونیست وارد فلسطین شدند و جمع یهودیان در مرحله قبل از وقوع فاجعه اشغال فلسطین به 31% رسید. با این وجود آنها در آن زمان تنها 9% از اراضی فلسطین را در اختیار داشتند. این تصویر املاک یهودیان در آن دوره را نشان می‌دهد. در سال 1948 بریتانیا از فلسطین خارج شد و جنگ میان ارتش‌های عربی و یهودیان در گرفت و این جنگ با پیروزی یهودیان به پایان رسید و آنها 78% از سرزمین‌های فلسطین را اشغال کردند و کشور اسرائیل را بر روی این اراضی تأسیس نمودند. آمریکا بلافاصله این کشور را به رسمیت شناخت و 1 سال بعد اسرائیل به عنوان یک کشور به رسمیت شناخته شده در جهان به عضویت سازمان ملل متحد درآمد. در نتیجه این جنگ قدس به 2 بخش تقسیم شد که بخش غربی آن به دست یهودیان افتاد و بخش شرقی در دست اردن باقی ماند. اما اسرائیل سرانجام در سال 1967 این قسمت را هم اشغال نمود. از 9% در مرحله قبل از جنگ به 78% در مرحله پس از آن و این فاجعه‌ای بود که جنگ سال 1948 رقم زد. اگر بخواهیم دلیل شکل‌گیری مسئله فلسطین را توضیح دهیم، باید بگوییم که مشکل اصلی مهاجرت گسترده یهودیان دارای تفکر صهیونیستی به فلسطین بود و آنها معتقد بودند که سرزمین فلسطین تنها متعلق به آنهاست و باید به هر شیوه ممکن و بدون توجه به سرنوشت ساکنان اصلی فلسطین کشور خود را بر روی آن تأسیس کنند. کشورهای استعماری نظیر آمریکا و انگلیس و فرانسه هم به اجرای این پروژه اسکان صهیونیست‌ها در فلسطین کمک کردند و روند پیشبرد این پروژه را که با منافع راهبردی آنها همسو بود تسهیل بخشیدند و همه این مسائل باعث شکل‌گیری مسئله فلسطین و درد و رنج‌های تمام نشدنی آن ملت مظلوم شدند.